در این ویدیو می‌خوایم که راجع به جریان پول در بازار کریپتو صحبت بکنیم که اگر این موضوع را به طور کامل درک بکنین و یاد بگیرین میتونین که خودتان تصمیم بگیرین که روی کدوم ارز در چه زمانی سرمایه گذاری بکنین و از رشد هیچ آلت کوین جا نمانین و همونطور خواب سرمایه هم نداشته باشین. پس ویدیو را لایک و با ما همراه شید. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. خب عزیزان، امروز یک بحث بسیار جالب، شیرین و جذاب داریم که جریان پول در بازار کریپتو هسته. وقتی که ما این موضوع را کامل درک بکنیم و یاد بگیریم میتونیم که رد همو پولای بزرگ بزنیم و این ما را در چه وقت کمک میکنه؟ وقتایی که ما تصمیم میگیریم مثلا بین 2 تا کوین، 3 تا کوین یا 10 تا کوین زیر نظر داریم و ما میخوایم که تصمیم بگیریم که کدوم کوین یا کدوم ارز اول میتونه که رشد بکنه و ما بتونیم که از رشد او ارز استفاده بکنیم و پول خود از بازار خارج بکنیم و ارز بعدی را هم بگیریم. یعنی برای ما یک قدرت میده که ما میتونیم بین ارزهای مختلف انتخاب بکنیم و بگیم که فلان ارز میتونه که سریعتر از بقیه ارزها رشد بکنه که هم در ترید و هم در سرمایه گذاری میتونه که خیلی ما را کمک بکنه. جریان پول در بازار کریپتو را ما با یک مثال خیلی ساده براتون توضیح میدم. خب در بازار کریپتو خب ما میبینیم که ارزها و کوین های بسیار زیادی وجود داره و ما یک پول بسیار محدود داریم. سرمایه $1000، $10,000 یا $20,000 نهایتاً. و همونطور در طرف دیگه ما بیش از 10,000 تا ارز داریم یا 10,000 تا کریپتو داریم و شاید از بین اون 10,000 تا شاید ما 100 تایش را خوشمون میاد. میگیم که این 100 تا پروژه‌ای که ما انتخاب کردیم، راجبش تحقیق کردیم، این 100 تا پروژه هست که ما می‌خوایم روش سرمایه‌گذاری بکنیم یا اینکه مثلا می‌خوایم که روی از اونها ترید بکنیم برای کوتاه مدت. پس برای که پول ما در بازار خواب نمانه، خواب سرمایه نداشته باشیم، ما باید که یک سری تکنیک‌هایی را یاد بگیریم. مثلا فرض کنیم که ما از بین 10,000 تا ارز یک دانه ارز انتخاب می‌کنیم و روی از او سرمایه گذاری میکنیم و میبینیم که او ارز اصلا رشد نمیکنه و بیت کوین رو میبینیم که رشد کرده 100%، 200%، اتریوم میبینیم که رشد کرده، مثلا چین لینک میبینیم که رشد کرده، ولی ارزهایی که ما انتخاب کردیم و روش سرمایه گذاری کردیم اصلا رشد نمیکنه، نزول هم میکنه، یعنی در حال پایین آمدن است. و اینجا ما گیج میشیم که چرا ارزهایی که ما روش سرمایه گذاری میکنیم رشد نمیکنه. یعنی این سوال خیلی ها هسته. خب شما یک سناریوی در نظر بگیرین که همه سرمایه گذارهای بزرگ اولین چیزی که در بازار وارد میکنن تتر هسته. مثال مارن دلار خود تبدیل به تتر میکنن و میخواین که روی یک سری ارزها بیان سرمایه گذاری بکنن. خیلی از نهنگ ها هم در بازار سرمایه محدودی داره، اونقدر سرمایه بزرگ نداره که روی مثلا 10,000 تا ارز همه را بخره. نه، هیچ کس او کار نمیکنه در بازار کریپتو. پس اینجا یک سری قوانین وجود داره. خب قانون اولی هسته که ما فیات داریم یا همون تتر داریم. همون تتر ارز فیات گفته میشه. خب اولین اتفاقی که در بازار میفته ای هسته که همون پولهای بزرگ وارد بیت کوین میشه. پس ما هر وقتی که انتظار رشد بازار داشته باشیم، اولین ارزی که از کریپتوها حرکت میکنه و یک سود خیلی خوب برای ما میده بیت کوین هسته. و همونطور وقتی که بیت کوین یک رشد را تجربه میکنه، ما را مثلا در یک نقطه مهم میرسه و اونجا استاپ میشه قیمتش، یعنی رنج میشه و در این زمان است که پول ها از بیت کوین خارج میشه و وارد چی میشه؟ آلت کوین های لارج کپ. آلت کوین های لارج کپ یعنی چی؟ یعنی آلت کوین هایی که در رنک بالا هسته، در رتبه بالا از لحاظ مارکت کپ هسته، مثل اتریوم، بی ام بی، ارزهایی که مثلا در تاپ 10 مارکت کپ ارزهای دیجیتال هسته. پس پول یا نقدینگی از بیت کوین خارج میشه، چون که اینجا یک سری سود کرده، یک سری مفاد به دست آورده و حال این سود خود از بیت کوین خارج میکنن و وارد لارج کپ ها میکنن که در این مقطع هسته که بعد از رشد بیت کوین رشد لارج کپ ها را ما خیلی سریع شاهد هستیم و بعدش که لارج کپ ها هم یک سود خیلی خوبی را برای سرمایه‌گذارای خود داد، در یک مقطع رنج میشه یا که قیمتش نزولی میشه، مثلا یک اصلاح میکنه و در این مقطع هسته که پول از لارج کپ ها خارج میشه و ما را به سمت آلت کوین های میدیوم کپ. آلت کوین های میدیوم کپ یعنی آلت کوین هایی که مثلا در رنک از 10 تا 15 یا تا 20 هسته. و همونطور وقتی که آلت کوین های میدیوم کپ رفت یک سری تارگت هایی را داد، یک سود خیلی خوب برای سرمایه‌گذارای خود داد و پول از آلت کوین های میدیوم کپ خارج میشه و وارد آلت کوین های لو کپ میشه. آلت کوین های لو کپ آلت کوین های هسته که
مثلا مارکت کپ خیلی کمی داره. مثال مارکت کپ 50 میلیون، 10 میلیون، 20 میلیون، 30 میلیون یک همچین مارکت کپ هایی داره. ما در آلت کوین ها میگیم که آلت کوین های لو کپ. آلت کوین های لو کپ آخرین ارزهایی هسته که در بازار کریپتو رشد میکنن. یعنی در این مقطع از بازار شما میبینین که ارزهایی که لو کپ هسته یا مارکت کپ پایینی دارن با کوچکترین خبر رشدهای 1000%، 100%، 200% میکنن و خیلی خیلی دورانی خوبی هسته برای آلت کوین ها. و همونطور وقتی که آلت کوین های لو کپ سودهای خیلی خوبی را داد و در آخر هم پول دوباره از آلت کوین های لو کپ خارج میشه و میره وارد فیات میشه یا تبدیل به تتر میشه. اینجا هسته که چرخه بولیش یا بولران مارکت کامل به پایان رسیده، همه بازار شروع میکنه به ریزش و در همین مرحله یک دیدگاه دیگه هم وجود داره که من زیاد اعتقاد بهش ندارم، ولی هسته، خیلی ها هسته که کار میکنن. مثلا از آلت کوین های لو کپ وقتی که پول خارج میکنن وارد تتر نمیکنن، وارد بیت کوین میشه دوباره، که خیلی ها را ما میبینیم در بازار به عنوان بیت کوینر هسته که من زیاد اعتقاد بهش ندارم، چون که ما باید از همه پتانسیل بازار استفاده بکنیم. تترها میتونه که از سودهایی که ما از بازار گرفتیم به راحتی مراقبت بکنم. پس در این آخرین لول مارکت یا آخرین مرحله از گردش پول عاقلانه ترین کاری است که ما پول خود تبدیل بکنیم به فیات. دیگه دنبال بیت کوینر اینا نباشیم، ولی خیلی ها هستن بیت کوینر هستن و در آخرین لول پول خود تبدیل به بیت کوین میکنن. خب این بود یک چرخه کامل از بازار کریپتو که ما اینجا میتونیم حال تصمیم بگیریم. مثلا بیت کوین رفته ATH زده و لارج کپ ها هم رفته ATH زده و ما رفتیم یک لو کپ در دمو زمانی که باید بیت کوین می‌خریدیم رفتیم یک لو کپ خریدیم. در این مقطع ما شاهد از هستیم که خیلی ارزها رشد کرده. مثلا یک دوست ما یک پورتفوی چینده 10 تا ارز داره، از 10 تا ارز 8 تا ارزش رشدای آنچنانی کرده، 100%، 200%، 1000% پورتفویش رشد کرده. ولی پورتفوی ما همچنان رشد آنچنانی نکرده، مثلا 50%، 100% بیشتر رشد نکرده و اینجا ما حالا میفهمیم که ما پورتفوی خود اشتباه چینده بودیم. یعنی ما در زمان درست ارز درست رویش سرمایه‌گذاری نکردیم. پس بعد از این ما میتونیم که راجع به همین موضوع تصمیم گیری بکنیم. یعنی اول بیت کوین، بعد لارج کپ ها، بعد میدیوم کپ ها، بعد در آخرین لول میریم سراغ چی؟ لو کپ ها. لو کپ ها، میدیوم کپ ها معمولاً در آلت سیزن ها رشد میکنن. تا قبل از آلت سیزن ما سراغ میدیوم کپ ها و لو کپ ها نمیریم. ما بیشتر دنبال چی هستیم؟ بیت کوین و لارج کپ ها، تا وقتی که بیت کوین و لارج کپ ها سودای خود بیته و دوران آلت سیزن شروع شود. دو زمان است که ما سراغ پروژه های میریم که جزو مارکت کپ های میدیوم و لو کپ هسته. خب این موضوع ازی بریم یک چند مثال روی چارت براتون نشان بدم که کاملی را باور کنین و براتون ثابت شود. خب ما روی تریدینگ ویو هستیم. ارز اتم در تایم فریم یک هفته‌ای را داریم. خب ما در چرخه قبلی در این قسمت ما رو شاهد چنج شدن مارکت بودیم و شاهد اکومولیشن چی بودیم؟ اتم در این قسمت بودیم. همین را ما می‌خوایم که با اتریوم و بیت کوین به این مقایسه بکنیم. بیت کوین که سلطان بازار یا کینگ یا پادشاه بازاره، تا وقتی که بیت کوین حرکت نکنه دیگه ارزها حرکت نمیکنه. یعنی بیت کوین اولین ارزی هسته که حرکت میکنه. به همین خاطر هم هستن که اینا میگن که لیدر بازار. و همونطور اتریوم ما به عنوان یک ارزی که لارج مارکت کپ هسته در نظر میگیریم. خب در این قسمت دقت بکنین. ارز اولی اتم هسته، ارز دومی اتریوم هسته و همونطور ارز آخری هم که بیت کوین هسته. خب ما اگر چرخه قبلی را، همین بولران قبلی را نگاه بکنیم، همون رقم میبینیم که روی اتم در این قسمت روند ما کامل صعودی بودنش تایید شد که در ویدیوی بعدی ما راجع به از کامل صحبت میکنیم، راجع به چرخه‌های مارکت و اکومولیشن و راجع به موضوعات کامل براتون توضیح میدم. شاید یک کمی پرایس اکشنی شوه، ولی موضوع بسیار بسیار جالب است که ما میتونیم تشخیص بدیم که بازار روند صعودی شروع شده یا نشده. خب همونطوری که گفتیم با اینی دو کندل روند صعودی بازار تایید شد و اینی فاز انباشت بود، فاز اکومولیشن بود و همونطوری که میبینیم روند اتم از اینی قسمت صعودی شروع شد. یعنی همون پامپ اتم از اینی قسمت شروع شد.
خب اگر امیر ما به مقایسه بکنیم با اتریوم و بیت کوین رو میبینیم که از اینی قسمت که یعنی موس مرا خط میندازه، یعنی خط موس نگاه کنین، هر دویش در یک مرحله هسته، در یک لول یا در یک زمان هسته. ببینین بیت کوین نگاه کنین، از اینی قسمت روند بیت کوین صعودی شد و به سمت بالا حرکت کرد و همونطور اتریوم اگر نگاه بکنین هم از همون نقطه شروع کرد، یک کمی شیپش نرمتر از بیت کوین بود ولی در حال رشد بود. و همونطور اتم اگر نگاه بکنین، در همین مقطعی که اتریوم بیت کوین به سمت بالا بسیار بسیار شدید پامپ میشد، اینجا میبینیم که کامل رنج است. ببینین یعنی شما میتونین که از این درک بکنین که کدوم ارز اول میتونین که رویش سرمایه گذاری بکنین. اگر شما اینجا بیت کوین میخریدین، ببینین تا اینی مقطعی که رشد اتم شروع میشه، ببینین بیت کوین در کجا رسیده. بیت کوین از $5000 شده $30000، تقریبا $40000. و همونطور اتریوم همین مقطع رو نگاه کنین، جایی که رشد اتم تازه شروع شده، اتریوم از قیمت $100 تقریبا شده بالای $1000 رشد کرده، ولی ارز اتم تازه رشد خودش شروع کرده. خب این مثال از اتم بود. حالا مریم یک سری ارزهای دیگر را در همین مثال همین رقم بررسی میکنیم. مثلا مریم ارز سلر. خب ارز سلر رو میبینیم یک رشد خیلی خوب، ما اینی قیمت داشتیم و رشد اولش در اینی قیمت بود. ببینین اینی رشد اولش بود، یعنی 2 فاز رشد داشت. خب رشد اول اگر نگاه بکنیم از اینی قیمت ها شروع شده که اصلی رشدش از اینی کندل هسته و ما اگر همین کندل بریم پایین روی اتریوم، میبینیم که اتریوم تقریبا در همین کندل تقریبا بوده نزدیک به چند بوده؟ $1700، نزدیک به $2000، یعنی $2000 رو تاچ کرده، اصلاح کرده و در حرکت صعودی بعدی خود بوده. پس اتریوم از $100 شده بوده $2000، ولی ارز سلر تازه رشد خودش شروع کرده. و همونطور بیت کوین از $4000 در همین کندل چند بوده قیمتش؟ تقریبا بالای $30000، یعنی داشته ATH میزده، یعنی سقف $30000 خوده در همین کندل شکستانده. پس بیت کوین هم از $4000 شده 30 چند هزار، یعنی بالای $30000 برآمده، ولی ارز سلر میبینیم که تازه شروع به رشد کردن کرده. و همونطور ارز XRP رو ببینیم که ارز XRP، خب ما در ویدیوی بعدی صحبت میکنیم که ارز XRP با اینی حرکت روند صعودی خود تایید کرد و اینی فاز اکومولیشن بود و بعدش از اینی نقطه رشد XRP شروع شد. یعنی نقطه ای که ما میتونستیم بگیم که XRP میتونه رشد خیلی خوب بکنه، اینی نقطه بود. خب ما اگر بیم همین نقطه را انتخاب بکنیم، باز هم میبینیم که XRP هم از دورانه که بیت کوین تانسته که بالای 30 چند هزار دلار باشه و اتریوم هم بالای $1500 باشه، XRP رشد خودش شروع کرده. پس ما همون جریان پولی که در اولی ویدیو یاد گرفتیم میبینیم که چقدر صدق میکنه. مثلا یک ارز که در او دوران مارکت کپ کمی داشت، اگر نگاه بکنیم مثلا داج کوین ببینیم که داج کوین در کجا شروع به پایین پامپ شدن کرد که یکی از ترندهای سال 2021 داج کوین بود. ببینیم که در این قسمت ها رو نگاه کنین، اصلا قیمتش کامل مشخصه که رنج بعد چندین سال رنج بوده و رشدش از این قیمت شروع شد که یک رشد خیلی خوب در این قیمت کرد و در همین قسمت ها بود که داج کوین در رفت در جزء ترند ها که میبینین بیت کوین در همون مقطع بود 30 چند هزار و اتریوم هم بالای $1000 بود و پامپ اصلی داج کوین اگر ببینین، پامپ اصلی داج کوین از اینی نقطه شروع شد. ببینین که قیمت داج کوین یک رشد بسیار بسیار عجیب غریبه کرد به خاطر ایلان ماسک بود. حالا شاید خیلی بگه که ایلان ماسک توییت زده رقم رشد کرد، ولی این فصل آلت سیزن بود که ما در ویدیوهای بعدی راجع به آلت سیزن صحبت میکنیم. ببینین بیت کوین از $4000 شده تقریبا $60000، 60 چند هزار دلار. و اینجا اتریوم هم میبینیم که اتریوم تقریبا 2000، یعنی بالای $2000 کامل تثبیت کرده و به سمت بالا رفتنه. و همونطور در این قسمت ما داج کوین داشتیم که به خاطر حالا یک محرکه وجود داشت برای داج کوین که محرکهش هم ایلان ماسک بود که
یرزه هی توییت میزد و پامپ میشد. خب اگر شما بگین که توییت ایلان ماسک خیلی تاثیر داشت، خب چرا ایلان ماسک در اینجاها توییت نمیزنه؟ چرا ایلان ماسک در اینجا توییت نزد؟ چرا در اینجا توییت نزد؟ در این قسمت یک شیطنتی کرد. ببینین اگر مثلا در همین بولران می بود یا در آلت سیزن می بود، همون کاری که ایلان ماسک در این قسمت کرد که همون لوگوی دوج کوین در توییتر خود اضافه کرده بود، ببینین که همین کار اگر در بولران انجام بده، میبینین که چند هزار درصد رشد میکنه و اینجا میبینین که اگر رشد خیلی جزئی کرد و سری رخت به سمت پایین و اینجاها هر چه توییت بزنه فعلا تأثیری نداره، چون ما در بیر مارکت هستیم و روندها باید که چنج شوه و بیت کوین باید که چنج بکنه رونده و پول باید که همون گردش اصلی خود انجام بده. سرمایه‌گذارهای بزرگ، نهنگ‌های بزرگ هیچ وقت نمیه مثلا بیت کوین خود بفروشه یا بیت کوین خالی بکنه به داج کوین بخره تا وقتی که رشد نکرده باشه. مثال اگر در این مقطع را ببینین که سال 2021 وقتی که ایلان ماسک توییت میزد، خیلی ها بیت کوین مفروخت و ما رفتن وارد داج کوین میشد، یعنی با بیت کوین داج کوین ترید میکردن. چرا؟ چون که فصلش بود، موقعش بود، در آلت سیزن بودیم ما. در اون موقع داج کوین به راحتی میتونست که پامپ شوه، ولی در حال حاضر خیلی کم میتونه که تاثیر بذاره. اگر همین روز به یک توییت بزنه، ما شاهد از هستیم که خیلی یک رشد جزئی خواد کرد و دوباره به سمت پایین خواد آمد، چون که هنوز نوبت داج کوین نشده برای پامپ شدن و در حال حاضر تمرکز اصلی روی بیت کوین، روی اتریوم، روی لارج کپ ها هسته. لارج کپ ها باید که برای یک سقف هایی را بزنه، یعنی همون فاز اکومولیشنش که در ویدیوی بعدی صحبت میکنیم کامل براتون باز میکنم که فاز اکومولیشن بیت کوین باید انجام شوه و بعدش ما میتونیم که انتظار رشد آلت کوین های دیگه یا لارج کپ ها، لو کپ ها و میدیوم کپ ها را داشته باشیم. من اینجا براتون سعی کردم که به ساده ترین نحو براتون آموزش بدم یا که براتون توضیح بدم که شما متوجه ازش شوین که آلت کوین ها را در کدوم فصل ها باید که رویش سرمایه گذاری بکنین و چرخه های مارکت را به درستی بتونین که درک بکنین که ما لارج کپ ها، میدیوم کپ ها و لو کپ ها را داریم که همهشان به نوبت میان چیکار میکنن؟ پامپ میشن یا رشد میکنن که در ویدیوی بعدی ما راجع به چرخهای مارکت صحبت میکنیم و کامل براتون توضیح میدم که کی شما میتونین که تصمیم بر خرید کدوم آلت کوین ها بگیرین. اصلا یک تکنیکی براتون یاد میدم که شما بتونین خودتون تصمیم بگیرین آیا کدوم ارز فعلا روند خود صعودی کرده، روند صعودیش تایید شده و با اعتماد بیشتر بتونین که روی همون ارزها سرمایه گذاری بکنین و همونطور بتونین که بهترین ارزها که آماده پامپ شدن هسته را بتونین که پیدا بکنین. پس لایک ویدیو از یادتان نروه و همونطور برای حمایت از ما کانال ما رو سابسکرایب و به دوستای خود هم معرفی بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتون.